دخترها اگه میخواین 0 تا 100 این میکاپ عربی شاین خوشگل و که اسموکی هم هست و یاد بگیرین تا آخر ویدیو رو ببینین حتما. به خاطر اینکه 0 تا 100 این میکاپ خیلی خوشگل و بهتون آموزش دادم. سلام، حالتون چطوره؟ من اومدم با یه آموزش دیگه که همونطور که همیشه بچه توی استوریام میگم، سایه های لایک و سایه های کلن آسون کاری نداره دختر از زدنش. میکاپ آرتیست اون میکاپ آرتیستیه که بتونه سایه های خیلی غلیظ و کلا همه مدل سایه ها رو بلد باشه و بتونه سایه های سخت و هم تمیز در بیاره، هم که خیلی خوب آموزش بده. من امروز اومدم این سایه خیلی اسموکی تیره عربی و که شاینم هستش رو بهتون آموزش بدم که امیدوارم که دوستش داشته باشین دیگه و بیشتر سایه های ژورنالی به اینا میگن. برای این مدل سایه ما میام از یه زیرساز مشکی قابل فید استفاده میکنیم که تقریبا چرب باشه و اینکه بشه فیدش کرد، سریع خشک نشه. من همون رنگ مشکی پالت رژ لب آناستازیا برمی‌دارم، یه براش فید برمی‌دارم میزنم توی رنگ مشکیش. قسمت داخلی چشممو و قسمت بیرونی چشممو، پلکم و خارجی چشممو تا اون حدی که میخوام از این میذارم، به صورت اینجوری ضربه میذارم. بعد از اینکه سایه‌مو این مدلی گذاشتم یه براش فید تمیز بر میدارم و شروع میکنم اطراف این سایه رو خیلی آروم به سمت داخل چشمم فید میکنم. این جلوی چشمم همینطور به سمت داخل چشمم خیلی آروم فیدش میکنم. فقط این وسط نباید سایه بیارین روش. فید کردیم مرزای بینشو. میام از یه پلت هم جوری دارم، این اولین پلتی بود که من خریدم برای اینکه شروع کنم مثلا خودم میکاپ اینا کنم. اولین پلت سایه من این بودش که هنوز نگهش داشتم. بعضی وقتا یه کوچولو از بعضی رنگاش میزنم که اینجا یه 2 تا رنگ توسی داره که توسیاش شاین. براش فیدم و زدم تو اون توسی تیره تره و میام این قسمت از پلکم سایه میذارم، یعنی قسمت بیرونی پلکم رو شروع میکنم فرم دادن با چی؟ با سایه پودری نقره‌ای سایه پودری توسی تیره. یه رنگ از رنگ پالت رژ لب آناستازیا و رنگ سفیدشو چیکار کردم؟ اومدم با یکم کانسیلر قاطی کردم و با این پد کوچولو این قسمت از پلکم گذاشتم، اون قسمتی که تقریبا یه کوچولو حالا بیشتر، اون قسمتی که سایه مشکی نداشت. من میام با این بلندرای کوچولو اینو چیکار میکنم؟ چربی اضافهشو میگیرم از روی پلکم، آروم فقط روی همون محدوده ضربه میزنم که چربی اضافهش گرفته بشه. حالا ایراد نداره که این سفید نشد یا میزون نشد، بخاطر اینکه مثل همین قراره باز روش سایه بیاد و رنگ شاین میادش. خیلی ایراد نداره که یک دست سایه مشکی برم دارم. بعد از این مرحله با یه برش سایه گذاری میام قسمت همون قسمت هایی که رنگ تیره کرمی گذاشتم و دوباره سایه میذارم که پیگمنتش خیلی بیشتر بشه. همون قسمت ها فقط سایه میذارم، قسمت بیرونی چشمم و قسمت داخلی چشمم سایه میذارم. خب بعد میام چیکار میکنم؟ اینا رو به همدیگه، یعنی به سمت همدیگه فیدشون میکنم که برش فید من الان اینجا نیست. خب خوشگله، بعد از فید سایمون اومدم قسمت وسط پلکم و کجا رو، اونجایی که کانسیلر زدم و فیدش کردم گفتم نگران نباشی که اگه خراب شد، شاین زدم که این شاین منه، یه شاین مشکیه. البته
حالت مشکی 7 رنگ داره و اینکه خیلی خوشگله. شاین که یعنی گلیتر منظورم، با چسب. اول چسب گلیتر زدم، بعد این شاین رو زدم پشت پلکم. یه موژه پر میرم میچسبونم و میایم با هم دیگه زیر چشم کار کنیم. بعد از اینکه من موژم رو گذاشتم چیکار میکنم؟ میام داخل چشممو مثل ویدئوی قبلی توی چشممو با سفید میکشم و زیرشو دقیقا توی همون راستای خط بالای خط سفید یه خط مشکی میندازم با همون زیرساز مشکی که برای بالای چشمم زدم. بعد میام با برش تخت این خط مشکی رو که انداختم شروع میکنم فید کردن و یه کوچولو مرزش از بین میبرم چون خیلی خطیه دیگه. خب هی شروع میکنم این رو رفت و برگشت فیدش میکنم، خیلی هم جلو نمیارم. خب این شد از این. بعد میرم یه سایه مشکی برم دارم از همون سایه که زدم بالای چشمم دقیقا با همین براشه میارم زیر همین اینجوری به صورت رفت و برگشت میکشم زیر همین خط مشکی. من رفتم استایل موامو تغییر دادم که ببینید با این سایه چقدر خوشگل میشه. بعد اینکه زیر چشممو که خطی که کشیده بودم و فید کردم و همین دیگه یه ریمل فقط موجای پایینم زدم. میریم سراغ رژ لب که میخوام من ترکیبی بزنم. اول از همه میام از این رژ لب میزنم چون میدونم فکر کنم خیلی رنگشو بپرسن. البته رژ لب من امروز ترکیبیه ولی این رژ لب برند شون شماره M11 میام از این میزنم روی لبم. رژ لبم برند زدم اومدم چند تا رنگ از پالت آناستازیا با هم دیگه قاطی کردم. قاطی بشه اینجوری گفتم با هم دیگه ترکیبشون کردم و دارم میزنم گوشه های لبم. 4 گوشه لبم از این رنگ میزنم. یه رنگ گوشتی صورتی شده. کلا موقعی که من میکاپ کنم پشت دستم خیلی کثیف میشه. لبم بعدش میام چیکار میکنم؟ یکم کانسیلر برمیدارم با انگشتم میزنم وسط لبم کانسیلر رو و شروع میکنم لبم انقدر اینجوری میکنم تا این کانسیلر کاملا یک دست روی لبم بخوابه. اینم شد رژ لب خوشگل ما که یه رژ آمبر است دیگه همونطور که میبینید. البته من یه کوچولو باید بیشتر رو رژ وقت بذارم ولی گفتم که همین الان ویدیو زیاد شه بهتون نشون بدم این میکاپ خوشگل و امیدوارم که دوستش داشته باشین و اینکه تمرین کنین از رو ویدیوها میکاپ های خوشگل یاد بگیرین و برای خودتون بزنین. دوستتون دارم تا یه ویدیوی دیگه. خدافظ.